ساعت با وقت پراگ رسو 7 است، در مسکو ساعت 9 و در دوشنبه ساعت 11 و فرصت است که هر روز در همین وقت ما با شما سلام علیک میگیم و با شما ملاقات داریم. شالوگ خوجا هستم از دفتر مرکزی رادیو آزادی در شهر پراگ و امروز شنبه است 26 فوریه. هر کجایی که باشید روی شما برای کار میخوایم و خدا نگهدارتان بود. و قبل از آن که من نگاه اندازم به خبرهایی که در دستم دارم، چون همیشه درباره وضع باد و هوا میگم که فکر میکنم برای زندگی هر یکی ما و شما نیز مهم است. در پراگ هوای ما امروز نیز آفتابی پیشگویی شده است. در دوام روز گرمی به 13 درجه خواهد رسید. در مسکو پایتخت روسیه مکانی بود و بوش مهاجران توجیک برف باریده، هوا 1 درجه گرم خواهد بود. در دوشنبه امروز هوای بارانی پیش بینی شده است و انتظار می رود که هوا 10 درجه گرم شود. خوب، تورخان نورماتوف چوپانی ربوده شده توجیک بعد از 53 روز از اسارت قاچاقبران افغان آزاد کرده شد. قاچاقبران نورماتوف را روز 1 ینوری امسال در نویه شمسدین شوین ولایت خطلان را بودند. یک منبع در مقامات انتظامی منطقه کولوب در صحبت با رادیو آزادی گفت که این چوپان توجیک روز جمعه 20 فوریه در پی یک عملیات نیروهای انتظامی تاجیکستان از اسارت قاچاقبران افغان رها گردید. تفصیلات بیشتر این عملیات از جانب مقامات انتظامی تاجیکستان تا به حال شهر دادن نشده است. این حال معلوم نیست که عملیات آزادسازی این چوپان توجیک در قلمرو افغانستان صورت گرفته است یا در منطقه مرزی تاجیکستان. ماه گذشته تورخان نورماتوف در تماس تلفنی با نزدیکانش گفته بود که در قلمرو افغانستان قرار دارد. به گفته منابع رادیو آزادی این چوپان توجیک این حال برای بازپرسی به دوشنبه انتقال یافته است. خب ما در دوام روز تلاش خواهیم کرد که تفصیلات این خبر را پیدا و به سهم شما برسانیم. از این رو برنامه‌های ما، صحبت‌های ما را بینندگان عزیز دنبال کنید. مقامات در شمال تاجیکستان اموال شرکت امید 88 یکی از شرکت‌های در گذشته پیشتاز تجارت سوزشواری را به مزایده گذاشتند. این اموال از چند نقطه فروش و انبار نگهداری سوزشواری در شهرهای خوجند و بوستان و ناحیه اسپیتامین ولایت زوخت عبارت است و از 1.5 میلیون تا تقریبا 16 میلیون سومانی معادل 1,600,000 دلار نرخ‌گذاری شده است. منابع آگاه به رادیو آزادی گفتند که مزایده روز 25 فوریه برگزار شد، اما تفصیلات در دست نیست. در آگاهی مزایده گفته شده است که سودای عمومی مال و ملک غیر منقول منسوب به قرضدار برای رویاندن مبلغ ضرر به منفعت نیروگاه راغون عملی می شود. رجب علی اودینایف رئیس شرکت امید 88 ماه اکتبر سال 2017 دستگیر و بعداً به 24 سال زندان محکوم شد. در اول مقامات او را برای برنگرداندن 171 میلیون سومانی پول ساختمان نیروگاه راغون که وزارت مالیه همچون قرض به شرکت زیر رهبری او داده بود ایبدار کردند. سپس به پرونده او دزدی مالکیت دولتی و اسرافکاری هم ضم شد. مقامات میگویند حالا یک پرونده دیگری رجب علی اودینایف در بررسی است. شیر محمد شایان رئیس دادگاه عالی تاجیکستان در اول ماه فوریه امسال در نشست مطبوعاتی گفت پرونده نوی اودینایف با قرض‌های بانکی ربط دارد که تا حال برگردانده نشدند. قبلا نزدیکانش بازداشت و حبس رجب علی اودینایف را محکوم کرده و گفته بودند که در صورت رها شدن او امکان دارد قرض‌ها را برگرداند. یک کارمند ریاست اندوز ولایت خطلان خودکشی کرده است. جسد سیفعلی عبداللهی 56 ساله را صبح 25 فوریه از بندیداری در منزل پدرش در شهر کولوب یافتند. به قول نزدیکان او 2 روز پیش از شهر باختر به کولوب برای دیدار پیوندان رفته بود. از روی این حادثه دوستانی شهر کولوب تحقیق را آغاز کرده است. یک منبع در مقامات انتظامی کولوب روز 25 فوریه به رادیو آزادی گفت این مرد چند سال باز در کمیته اندوز و ریاست‌های آن در شهر و نواحی کار میکرد. حالا تفتیشات در برابر درستی فرضیه خودکشی عبداللهی باید سبب‌های سر زدن حادثه را هم بسنجد. خویشاوندان عبداللهی نخواستند درباره حادثه اظهار نظر کنند. فعلا معلوم نیست تا کجا حادثه به فعالیت‌های کسبی سیفعلی عبداللهی در اداره اندوز ربط دارد. به اطلاع همکاران، سیفعلی عبداللهی 2 هفته قبل از کمیته اندوز جمهوری به ریاست اندوز ولایت خطلان به کار رفت و اجرای وظیفه‌هایش را در این اداره تازه آغاز کرده بود. بار اول نیست که کارمندان مقامات در شهر کولوب دست به خودکشی میزنند. 1 سال قبل در همین شب روز عزیزمت یوسوپوف سردار اداره استادی حالت‌های فوق‌العاده شهر کولوب را از بندیدار در تخانه منزل اجاره‌اش پیدا کرده بودند. بعد تحقیق و
خلاصه مرکز تشخیص طبی دادگاهی دقیق کرده شده بود که او دست به خودکشی زده است، اما پیوندان عزیزمد یوسفوف باور نداشتند که او خودکشی کرده است. پس از این حادثه خانواده یوسفوف تقاضا کرده بودند فوت پسرشان جدی تحقیق شود و به دوستانی کل نیز شکایت برده بودند. خب برو میریم به خبرهای بین‌المللی و بعد از این بازم برمیگردیم به خبرهای تاجیکستان. از این رو ما را تا آخر صحبت همراهی کنید و هر نفری که درباره قرب اسعار خارجی از جمله روبل از ما میپرسد در آخر صحبت ما به قرب اسعار خارجی بازم توجه خواهیم کرد و امیدوارم چند دقیقتون رو به ما خواهید بخشید. بنا به گزارش‌ها از ایران، محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه آن کشور استعفا داده است. عباس موسوی معاون سخنگوی وزارت امور خارجه ایران روز 25 فوریه در صحبت با ایرنا خبر استعفای ظریفی را تصدیق کرد. خبرگزاری فورس نیز به نقل از یک منبع آگاه و نزدیک به وزیر کار خارجه ایران نوشت که ظریف از مقام خود کناره‌گیری نمود. محمد جواد ظریف روز دوشنبه در صفحه خود در اینستاگرام ضمن تبریک روز زن در ایران نوشت: از بزرگواری مردم عزیز و دلاور ایران و مسئولان محترم در 67 ماه گذشته بسیار سپاسگزارم. از ناتوانی برای ادامه خدمت و تمام کاستی ها در دوران خدمت صمیمانه پوزش میخواهم. خبر استعفای محمد جواد ظریف در حالی است که در عکس‌های نشر شده از اداره بشار اسد رئیس جمهوری سوریه با علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی در روز دوشنبه وزیر امور خارجه حضور نداشت و این در زمانی است که قرار بود ظریف روز سه‌شنبه در 40مین نشست شورای حقوق بشر سازمان ملل سخنرانی کند. محمد جواد ظریف ماه آگوست سال 2013 و بعد با ریاست جمهوری رسیدن حسن روحانی وزیر امور خارجه ایران تعیین شد. او تحصیل کرده ایالات متحده و از دیپلمات‌های معروف است. در گذشته از ایران در سازمان ملل متحد هم نمایندگی کرده است. نظامیان پاکستان میگویند یک و یا بیشتر از آن هواپیماهای هندی در منطقه کشمیر به حریم هوایی پاکستان وارد شدند. در جواب پاکستان یک هواپیمای جنگی را به هوا خیزانده است. یک خبرگزاری هندی صبح روز سه‌شنبه اطلاع داد که هواپیماهای جنگی هندوستان در منطقه کشمیر زیر نظارت پاکستان یک اردوگاه بزرگ تروریستی را مورد حمله قرار دادند. تا حال حکومت هندوستان و یا نظامیان این کشور درباره این خبر چیزی نگفتند. اگر خبر تصدیق شد این اولین عبور هواپیماهای هندی به منطقه زیر نظارت پاکستان از سال 1971 است. حادثه بعد از آن روی داده است که 11 روز پیش یک بمبگذاری مرگ طلب در منطقه کشمیر زیر نظارت هندوستان 41 سرباز هندی را به هلاکت رساند. و طور وعده دادم بازم برمیگردیم به خبرهای تاجیکستان. میرویم به شمال کشور. یک سازمان بین‌المللی میگوید تا تقریبا 2 ماه اخیر دست کم 15 عضو شهیدان یهوه یک جریان ممنوع نصرانی در تاجیکستان هنگام عبادت در خانه‌هایشان بازداشت و بازپرسی شدند. فورم 18 که درباره محدودیت آزادی‌های دینی در کشورهای شوروی سابق گزارش می‌دهد آخر هفته گذشته نوشت عملیات ضد اعضای شهیدان یهوه در خوجند و کنیبادام گذشته است. قبلا نیز پیروان شهیدان یهوه در شمال تاجیکستان بازداشت و بازپرسی شده بودند. با اطلاع منبع ماموران میلیسا اعضای بازداشت شده شهیدان یهوه را از 20 دقیقه تا 14 ساعت بازپرسی کردند. سازمان فورم 18 با تکیه به منابعش ادعا دارد که در نتیجه بازپرسی پی همی 2 روزه یک زن به سکته مغزی دچار شد، چیزی که مقامات درستی آن را تصدیق نمی‌کنند و اظهار بیخبری می‌نمایند. مقامات اینچنین تلفن و کامپیوتر شخصی و شناسنامه بعضی از آنها را مصادره کرده است، نوشته است مشفق بیرم مؤلف مطلب در وبسایت فورم 18. سازمان ریدی مقامات میلیسا علیه اعضای شهیدان یهوه را ادامه تعقیب و فشار بالای اقلیت‌های دینی نامیده است. این سازمان میگوید برخلاف اعلامیه سازمان ملل علیه شکنجه تاجیکستان منصبدارانی را که به چنین کار دست میزنند به جوابگری نمیکشد. برعکس به قول سازمان ماموران میلیسا اعضای شهیدان یهوه را در شمال کشور مجبور کردند تا خطی نویسند که شکنجه نشدند. پیروان شهیدان یهوه به دلیل آنکه فعالیت سازمان در کشور ممنوع است آشکارا صحبت نمی‌کنند. تا این دم آنها حاضر نشدند قضیه را به ما نقل کنند چون از بدتر شدن وضع خود نگرانند.
محسن میرکمولوف سرداری دوره دین در حکومت خوجند روز 25 فوریه به رادیو زوده گفت بازپرسی و شکنجه پیروان شهیدان یهوه را تصدیق کردن نمیتواند. او گفت ماموران میلیسا در این مورد به مسئولان امور دین چیزی نگفتند. همین طور مسئول امور دین در حکومت کانی بودم از بازداشت و بازپرسی پیروان سازمان شهیدان یهوه اظهار بیخبری کرد، ولی در گذشته یک مقام دوره دین در شهر خوجند گفته بود که فعالیت سازمان شهیدان یهوه در تاجیکستان منع کرده شده است و برای جلوگیری از همه گونه نشست و برخاست این جرایم مسیحی چوره میاندیشند. فعالیت شهیدان یهوه از سال 2007 در تاجیکستان ممنوع است. مقامات میگویند فعالیت سازمان را به خاطر دعوتش برای سرپیچی از خدمت حربی بازداشتند که مخالف با قانون اساسی تاجیکستان است. این سازمان چند دفعه تلاش کرد دوباره ثبت نام شود ولی نتوانست. اکنون می رویم به شرق تاجیکستان، دقیق‌ترش به ولایت مختار کوهستانی بدخشان. منصور نوروزوف سرباز نیروهای مرزبانی تاجیکستان برای قتل لیتنانت مناسب اولمبیکوف 10 سال زندانی شد. حکم را دادگاه حربی ولایت مختار کوهستانی بدخشان روز 25 فوریه صادر کرد. مقامات گفتند نوروزوف بر علاوه قتل افسر نیروهای مرزبانی به عبور غیرقانونی سرحد نیز عیبدار شده است. وی بعد کشتاری افسر مرزبانی تلاش کرده است که به قلمرو افغانستان گذرد. مناسب اولمبیکوف معاون سرداری دیدبانگاه اندراب در نزدیکی شهر خوروغ روز 7 دکبر سال گذشته از ضربه 3 تیر کشته شد. در این کار منصور نوروزوف 19 ساله از ناحیه خراسان ولایت ختلان را گناهکار کردند. نوروزوف در مرافعه دادگاه گفته است بحث او با مناسب اولمبیکوف بر سر تلفن صورت گرفت. لیتنانت نیروهای مرزبانی طور تفتیشات هم در اول معین کرده بود تلفن را از دست سرباز گرفته و سپس او را شلاق زده است. سرباز به خشم آمده به طرف افسر تیر خالی میکند. قبلا گفته میشد سرباز منصور نوروزوف بیماری روحی دارد ولی بعدا تفتیشات اعلام کرد که او سالم است. یک مصاحبه ما در دادگاه حربی ولایت مختار کوهستانی بدخشان روز 25 فوریه گفت دو جانب 10 روز فرصت دارند که از روی حکم شکایت کنند. او گفت دادگاه اقرار گناه، پشیمانی و عذرخواهی و فرزند بزرگ و یگانه تامین کننده خانواده بودن منصور را به نظر گرفته چنین حکم را صادر کرده است. در حالی که نزدیکان منصور نوروزوف هنوز در این زمینه چیزی نگفتند، پیوندان افسر کشته شده از حکم دادگاه راضی نیستند. آنها نیت دارند برای سخت‌تر کردن جزای سرباز به زینه‌های بالایی دادگاه شکایت برند. باید گفت مناسب اولمبیکوف لیتنانت کشته شده نیروهای مرزبانی مکتب رقم 35 جماعت اندراب نویه اشکوشین و دانشکده نیروهای سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان را ختم کرده است. نزدیکانش میگویند او تقریبا 3 ماه پیش از مرگ در دیدبانگاه به کار آغاز کرده بود. و کاربران آزادی ویدیو با فرستادن عکس و نوار از ناحیه عینی درباره یک صدمه مدهش خبر دادند که روز 23 فوریه رخ داده است. صدمه ساعت 11 به عمل آمده. در پی آن یک نفر هلاک شده و 6 کسی دیگر جراحت برداشتند و به بیمارستان انتقال یافتند. در بین مجروحان 2 کودک و 2 زن نیز بودند. به نقل مصاحبه رادیو آزادی مسافران ماشین سبکرفت ساکنان دهات مخشیوت بودند. راننده ماشین که با سرعت بلند حرکت کرده است از عهده دارای خودرو نبرآمده چپه می شود. راننده از این صدمه جان به سلامت برده است. مسافر هلاک شده تازه از خدمت حربی برگشته بوده است و در این باره با عکس و نوار را طوری هم گفتم از کاربران آزادی ویدیو دریافت کردیم. سپاس برای رساندن خبرهای فوری و تشکر میگیم برای همه اونهایی که با رادیو آزادی همکاری میکنند و برای ما عکس و نوار میفرستند. ما از همه شما سپاسگزاریم و چون معمول در این قسمت صحبت یعنی در پایان صحبت نگاه میاندازیم به قرب اسعار خارجی که برای امروز از سوی بانک ملی در تاجیکستان معین کرده شده است. $1 و 43 درم، 1 یورو 10 سومانی و 72 درم و 1000 روبل روسی 144 سومانی و 60 درم است، یعنی نسبت به روز قبلی کمی بالاتر رفته است. خب بینندگان عزیز، طوری گفتم من شما رو با خبرهای از این بیشتر و مهم در تقدیم سرخط روز یعنی رسو بعد از 3 ساعت دیگر ساعت 10 با وقت پراگ منتظر میشم. همین گونه فراموش نکنید ساعت 1 با وقت پراگ ما برنامه خبری داریم که همین گونه در پخش مستقیم تقدیم شما می شود. روز شما بخیر باشد.